سلام و عرض ادب، سلام و عشق. احوال شما چطوری رفقا؟ خیلی خیلی خوش اومدید به دنیای من. اینجا پادکست توی دنیای منه و این اپیزود 3 از پادکسته و باعث افتخاره برای من که بتونم برای گوشاتون میزبان لایقی باشم. چه خبره؟ اوضاع خوبه رفقا؟ من تصمیم دارم توی این اپیزود درباره مسئله مهمی به نام توجه صحبت کنم. توجهی که توی دهه‌های اخیر با پیشرفت فناوری و دسترسی راحت ما انسان‌ها به اخبار، حواشی، شبکه‌های اجتماعی مثل تیک تاک و اینستاگرام ذره ذره از کیفیتش کم شده. ما انسان‌ها توی این عصر به واسطه وجود سیل عظیمی از اطلاعات و فناوری، ذهنمون مداوم داره از خبری به خبر دیگه، از ریلزی به ریلز دیگه و از حاشیه‌ای به حاشیه دیگه مثل یه میمون دیوونه میپره و انرژی مصرف میکنه. و اما نکته اصلی ماجرا اینجاست که ما در حال حاضر داریم توی عصری از زمان زندگی میکنیم که میشه از توجه ما انسان‌ها پول در آورد و رسانه ها و شبکه‌های اجتماعی و اخبار خوب اینو میدونن و دارن از این دانش استفاده میکنن برای پول در آوردن و ارتقای بیزنس خودشون. میخوام اینو بگم که تهش اضافه کنم نمیشه منطقاً تمام کاسه کوزه ها رو سر رسانه و اخبار و حواشی شکوند و خود رو تبرئه کرد و دوباره وقتی صبح از خواب بیدار شد بلافاصله رفت سراغ اکسپلور اینستاگرام. مقالات زیادی درباره تاثیر دیدن ویدیوهای 10 الی 15 ثانیه‌ای در قالب ریلز روی ذهن انسان‌ها نوشته شده. توی اکثر این مقالات هم به دوپامین فیک و لحظه‌ای که دیدن ریلزها به ما تزریق میکنه اشاره شده و هم تأثیری که این ریلزهای 10 الی 15 ثانیه‌ای میتونه روی ذهن و قدرت توجه ما بذاره. شاید با خودتون بگید چه تأثیری میتونه روی قدرت توجه داشته باشه. خب ازتون میخوام سری بعدی که داشتید توی اینستاگرام اسکرول میکردید آگاهانه دقت کنید که چند ثانیه به یه ریلز فرصت میدین برای اینکه توجه شما رو جلب کنه برای دیدن ادامه اون ویدیو. من خودم وقتی خواستم این کارو بکنم به خودم اومدم و دیدم من نهایتا اگه بخوام خیلی به یه ویدیو حال بدم 3 ثانیه فرصت داره توجه من رو جوری به خودش جلب کنه که ترغیب بشم برای دیدن ادامش. و این رک بگم فاجعه است. از چه لحاظ میگم فاجعه؟ از این لحاظ که با این کار ذهن ما به طور ناخودآگاه به هر چیزی با نگاه سطحی مینگره و فرصت کمی به هر کاری میده برای اینکه تصمیم بگیره به اون کار خاتمه بده و یا نیمه رهاش کنه. حالا بذارید نگاهتون رو برگردونم سمت کارهای اصلی و مهم زندگیمون، مثل درس خوندن، مثل ورزش کردن، مدیتیشن کردن، مطالعه کردن، پشت میز کامپیوتر نشستن و کار کردن، تایپ کردن، که حالا برای هر کسی هم میتونه این کار مهمه متفاوت باشه. به نظرت ذهنی که اینقدر به هر چیزی فرصت کمی میده و مدام در طول روز 1 ساعت، 2 ساعت، 3 ساعت تربیت شده برای اینکه از شاخه‌ای به شاخه دیگه بپره، میتونه به سادگی کتابو باز کنه و تا آخرش بدون حواس پرتی بخونه؟ میتونه بشینه پای کامپیوترش و تا انتهای کارش حواسش اینور اونور پرت نشه و کارش رو انجام بده؟ حتما سخته. برای ذهنی که 2-3 ساعت در روز حواس پرتی رو تمرین کرده، تمرکز کردن سخته، توجه کردن سخته. قطعا اون ذهن دوست داره و دلش میخواد دوباره برگرده برای اون دوپامین فیک اکسپلور اینستاگرام رو باز کنه. خب رفقا، قبل از اینکه بخوام بخش اول اپیزود رو تموم کنم میخوام اینو توی پرانتز بگم که نگید مگه 1 ساعت نیم ساعت ریلز دیدن چه تأثیری میتونه توی زندگی و ذهن ما داشته باشه و بی خیال نباید اینقدر زندگی رو سخت گرفته از اینجور صحبت ها. بحث سخت گرفتن زندگی نیست، واقعا خودمونیم، بچه که نیستیم، هممون ته دل میدونیم که اگه روزی نیم ساعت 1 ساعت بشینیم پیانو بزنیم، پیانو تمرین کنیم، بعد 2 سال میشیم استاد پیانو. میدونیم که اگه روزی نیم ساعت 1 ساعت مدیتیشن کنیم زندگیمون از این رو به اون رو میشه، روزی نیم ساعت یوگا کنیم زندگیمون از این رو به اون رو میشه و خب این غیر قابل انکاره. رفقا خیلی ممنون که تا اینجا با من بودین. بعد کمی استراحت برمیگردیم برای بخش دوم اپیزود 3. میبینمتون.
رفقا، توی این فرصت میخوام اضافه کنم و بگم که شما میتونید با لایک، شیر و سابسکرایب کردن چنل از من و پادکستم حمایت کنید و سهیم باشید توی رشد این چنل و رشد آگاهی بین فارسی زبانان. ممنون از شما. بریم سراغ ادامه پادکست. خب سلامی دوباره. امیدوارم که توی این فرصت کوتاه تونسته باشید با کشیدن حتی یک نفس عمیق خودتون رو بیشتر به لحظه حال متصل کنید. خب رفقا، همونطوری که شنیدید توی پارت اول راجع به این حرف زدیم که اسکرول کردن چقدر میتونه روی توجه ما تأثیر بذاره. اما قطعا خودتونم میدونید که فقط اسکرول کردن نیست که توجه یا همون انرژی جون ما رو مصرف میکنه و عوامل خیلی زیاد دیگه‌ای مثل فکر کردن به گذشته و حسرت خوردن، دیدن اخبار، نگرانی از آینده، نگرانی از حرف مردم، کشیدن علف و سیگار و مصرف الکل و اینجور چیزا هم خیلی تاثیرگذار هستن. به طور مثال ما نمیتونیم با وجود توجهی که متمرکزه روی نگرانی از اینکه وای نکنه مصاحبه کننده از من خوشش نیاد بریم سر مصاحبه کاری و ازش موفق بیرون بیاییم. قطعا نمیتونیم با توجهی که روی افکار کمبود و نگرانی متمرکزه بریم سر دیت و نتیجه مناسبی از اون دیت بگیریم. رفقا، این وسط من یه پرانتز باز کنم. دقت کنید که ما داریم از توجه حرف میزنیم و نه ذهن. ذهن کارش تولید فکر برای محافظت کردن از ماه و وقتی ما مایچه توجهمون رو تقویت کنیم میتونیم انتخاب کنیم که توجهمون رو به افکار ذهن بدیم یا نه. میتونیم انتخاب کنیم که کدوم فکر رو انتخاب کنیم برای توجه و یا پسش بزنیم و بهش توجهی نکنیم. بعداً راجع به این موضوع عمیق‌تر هم میشیم توی اپیزودهای بعدی. پس کم کم داریم اهمیت توجه رو به خصوص توی این عصر از تاریخ میفهمیم. به قول جیمز ریدفیلد where the attention goes energy flows. هر کجا توجه رفت انرژی جاری میشه. اگه به اخبار توجه کنی انرژیت صرف اخبار و نگرانی از آینده میشه که نکنه توپ و تانک بزنن. اگه به گذشته توجه کنی انرژیت صرف گذشته و حسرت خوردن ازش میشه و در از هدر میره، چون حقیقتا ما نمیتونیم کار خاصی واسه گذشته بکنیم. اگه به کمپولی توجه کنی انرژیت صرف کمبود پول میشه و انرژی وجودت میشه انرژی کمبود. انرژی جانت میشه انرژی کمبود. پس تا اینجا کامل متوجه شدیم که توجه چقدر اهمیت داره. حالا به اینجا میرسیم که چطور میشه این توجه که در واقع انرژی جان ما هست رو پس بگیریم و برگردونیم به خودمون. میخوام یه چیز امیدبخش بگم که صادقانه بخوام بگم واقعاً دردناک ساده است. یعنی جواب این که ما چطوری میتونیم انرژیمون رو بیاریم بالا و توجهمون رو قوی تر کنیم واقعا ساده است و اونم چیزی نیست جز مدیتیشن. چی مدیتیشن؟ فرقی نمیکنه انرژی یا همون توجه چند تا جانشتی داره. فقط و فقط یک کار برای پس گرفتن اون انرژی ها وجود داره و اونم مدیتیشنه. مدیتیشن تمرین توجهه، تمرین ماهیچه توجه مدیتیشنه. مدیتیشن مثل باشگاه رفتن برای ذهن میمونه. مدیتیشن به ما این اختیار رو میده که انتخاب کنیم انرژیمون صرف چی میشه. به ما این اختیار رو میده که انتخاب کنیم به افکار نگرانی و ترس توجه کنیم و یا به افکار عشق و شوق، به احساس عشق و شوق. مدیتیشن یه جورایی توجه کردن به توجهمونه. یعنی توی مدیتیشن حواسمون هست که توجهمون کجاست و همون توجه رو برمیگردونیم به جایی که خودمون میخوایم. اگه توی مدیتیشن یهو توجهمون رفت سمت این که من باید به فلانی زنگ میزدم، اون توجهی که جاده خاکی داره میره رو ما پیدا میکنیم و برش میگردونیم به جایی که خودمون میخوایم. دوستان عزیزم، امیدوارم این پادکست تا اینجا
براتون مفید واقع بشه. من خودم این اپیزودو خیلی دوست داشتم، امیدوارم بتونید ازش استفاده کنیم و چراغی رو توی دلتون روشن کنه. عشق و نور به همتون، خیلی دوستتون دارم. ممنون که تا اینجا به من گوش دادید. اپیزود بعدی همینجا میبینمتون.